طبق تحلیل‌های متخصصان بازرسی دولتی автомобилӣ یکی از سبب‌های سر زدن صدمه‌های نقلیاتی این از معیار مقرری بلند کردن سرعت حرکت در راه از جانب رانندگان میباشد. چنین خنک‌نظری رانندگان در حدود شهرهای خوجند و استرافشان باعث مرگ پیاده‌گردان گردیده است. راننده واسطه نقلیات تمغه مرسدس بنز رقم قید دولتی تجی 8082 N802 اتخاموف بختیار اکبرویچ ساکن محله 8 شهر خوجند هنگام حرکت در راه نقلیاتگرد محله 31 شهر خوجند در روبروی پروکراتوری ولایتی از سبب بلند نمودن سرعت حرکت از معیار مقرر کرده شده به خطری حرکت در راه را تامین کرده نتوانسته پیاده‌گردان رجب و میسره مبینونا نوبالغان رجب و نورانخان ناصرجانونا سال تولد 2013 و نوریلوی رجبی ناصر جانزاده سال تولد 2017 ساکنان ناحیه باباجان غفورов که راه را از طرف راست به چپ می‌گذاشتند پخش نموده است. در نتیجه پیاده‌گردان رجب و میسره و نابالغ نوریلوی رجبی جراحت گوناگون جسمانی برداشته و بیمارخانه رقم 1 شهر خوجند بستری گردیده پیاده‌گرد نابالغ رجب و نورانخان از جراحت‌های گوناگونی برداشته‌اش در بیمارخانه مرکزی مذکور به هلاکت رسیده است. یا خود سانه 7 اکتبر سال 2019 تخمیناً ساعت‌های 10:30 راننده واسطه نقلیات تمغه اوپل زفیرا رقم قید دولتی تجی 9240 S802 حلیموف معروف شادیبویویچ استقامت کننده جماعت صبرستان شهر استرافشان هنگام حرکت در راه نقلیاتگرد دهه روگوند شهر استرافشان به خطری حرکت در راه را تامین کرده نتوانسته پیاده‌گرد نابالغ محمود و مهرانه خواننده صنف دوم مکتب تحصیلات میانه عمومی رقم 23 شهر استرافشان که از طرف چپ به راست راه می‌گذشت پخش نموده است. در نتیجه پیاده‌گرد نابالغ محمود و مهرانه جراحت‌های گوناگون جسمانی برداشته در جای حادثه به هلاکت رسیده است.